سلام، من حسام هستم و امروز میخوایم که این پاور بانک رو، پاور استیشن رو هم جعبه گشایی بکنیم. 42000 میلی آمپر ظرفیت اونه، برند یوباو EN1، مدلش EN1. در خود من سوال بود که همچین پاور بانک هایی چه عملکردی دارن، به چه دردی میخورن. خب از دیزاین اون شروع میکنم، از بدنه فلزی که برای اون در نظر گرفته شده. قشنگ شبیه این لپتاپ‌های پریمیوم اپل و مایکروسافت و ایناست. خیلی جنس خوبی داره. وزنش هم که 1.7 کیلوگرمه و بالا 3 تا پورت USB داریم که رنگشون قرمزه. یه دونه پورت USB Type C داریم، یه چراغ داریم، یه LED که این چراغی که اینجا در نظر گرفته شده قشنگ خوراک کمپینگه، چون یه همچین جاهای نیاز پیدا میکنید به نور خیلی پرقدرت. 1 وات توی دفترچش نوشته قدرتیه که این LED داره. یه در واقع نمایشگر هم اینجا داریم که الان 100 نوشته، نشون میده که این در واقع پاور بانک، پاور استیشن چقدر باتریش باقی مونده که الان پره. پایینش هم یه درگاه داریم که بتونید دو شاخه رو بهش متصل بکنید، انواع اقسام دو شاخه ها. یه دکمه برای خاموش روشن کردنش داریم که وقتی روشن میکنید یه فنی توش روشن میشه که برای خارج کردن گرمای. نمیدونم اطلاع دارید یا نه، تمامی پاور بانک ها 10% توان اسمیشون، یعنی که پاور بانکی نوشته شده که 10000 میلی آمپر ساعت، 10% اون صرف گرما میشه. یعنی اگه شما این پاور بانک میگید که 10000 میلی آمپر ساعته، در واقع 9000 میلی آمپر ساعت قراره که به شما توان بده و 25% اون صرف تبدیل کردن ولتاژ 3.7 به 5 ولت میشه معمولا، که کلا این دو تا رو اگر با هم در نظر بگیرید، یعنی اون 10% به اضافه این 25%، هر پاور بانکی که شما خریداری میکنید اگر مرغوب باشه، تازه اگر مرغوب باشه، 30%ش هیچیه. یعنی از یه پاور بانک 10000 میلی آمپر ساعتی شما باید 6500 میلی آمپر ساعت، 7000 میلی آمپر ساعت انتظار داشته باشید. خب در مورد این پاور بانک یوباو که 42000 میلی آمپر ساعت، تقریبا 30000 میلی آمپر ساعت میتونید ازش انتظار داشته باشید که خب بازم خیلی زیاده. خیلی وزن سنگینی هم نداره که بخوام بگم که توی سفر و کمپینگ و این ماجراها که بیشترین کیسی که این پاور بانک میتونه به درد بخوره اونجا هاست اذیتتون بکنه. نه، اینجوری نیست. در مورد قیمتش باید بهتون بگم که خب یه همچین پاور بانکی که یه همچین ساختی داره، خب قیمتش هم پایین نیست. 4.5 میلیون تومان قیمت اونه که میتونید از سایت دیجیکالا خریداری بکنید. مدل های مختلف دیگه هم داره، یعنی یه سری پاور بانک داریم که حتی ظرفیتشون از این هم بالاتره، حرفه‌ای تره، اونا قیمتشون بالاتره. اما به اصطلاح سویت اسپاتمون، یعنی جایی که یه مقدار قیمتش قابل تحمله و ظرفیتش واقعا ظرفیت بسیار بالاییه، همین مدل EN1 که میتونید رو خریداری بکنید. این نکته خیلی جالبی که در موردش وجود داره اینه که اون پورت تایپ C که به وسیله اون شارژ میشه خروجی هم میده، یعنی میتونید دیوایستون رو به وسیله اون پورت تایپ C شارژ بکنید. خوشبختانه این پاور بانک با یه آداپتور عرضه میشه، یه آداپتور 18 واتی به همراه یه کابل USB Type C به USB Type C که خب خیلی خوبه. الان موبایلای بروز توشون شارژر ندارن، ولی خب این پاور استیشن داره همچین ماجرایی رو. اگر اون شارژرتون 45 واتی باشه، در عرض 4 ساعت میتونید این پاور استیشن رو شارژ بکنید. نه، با همین شارژری که توی جعبش وجود داره اگر بخواید از اون استفاده بکنید، هولوش 10 ساعت طول میکشه که از 0 تا 100% شارژ بشه، که به نظر من بازم خوبه. یه نفر که میخواد بره یه جایی که دسترسی به برق نداره، خب یه روز قبلتر میزنه به شارژ و یه پاور بانک حالا همون 30000 میلی آمپر ساعتی رو داره که میتونه قشنگ کارش رو راه بندازه. خب یه نکته جالبی که راجع به این پورتای تایپ C وجود داره اینه که خب خودم برام سوال بود که ببینم به صورت فست میتونن شارژ بکنن یا نه. 45 وات کل خروجیه که میتونید از این پورتای USB بالا خروجی بگیرید که خب اگر 3 تا دیوایس رو بهش متصل بکنید تقسیم میشه، ولی اگر یک دیوایس رو بهش متصل بکنید، یک گوشی رو بهش متصل بکنید، فست شارژ رو ساپورت میکنه، میتونید با سرعت بالا گوشیتون رو شارژ بکنید. این نکته بود که باید بهش اشاره میکردم. میرسم به این قسمت ماجرا، اینجایی که میتونید شما به وسیله این سوکتی که اینجا در نظر گرفته شده انواع دو شاخه رو بهش متصل بکنید. با اینورتر تعبیه شده داخل این پاور استیشن میتونید ولتاژ 220 ولت رو بگیرید که خیلی خوبه، مخصوصا اگر به صورت پورتابل لپتاپی دارید که میخواید اون رو شارژ بکنید. تا 2 بار
اون رو شارژ میکنه. یه بارم که شارژی که خود لپتاپ داره 3 بار انگار میتونید از اون لپتاپ استفاده بکنید. خیلی امکان باحالیه. یا یه ویژگی دیگه اینه که حالا نوشته که باتری درون رو میتونه تا 2.5 بار شارژ بکنه، باتری پهپاد رو، ولی ننوشته که مشخصا چه نوع پهپادی. اونا هم باتریاشون اکثرا 5000 الی 6000 میلی آمپر ساعته که خب خیلی خوبه. این که شما مخصوصا اگر کار تصویربرداری میکنید یه همچین وسیله‌ای میتونه خیلی مفید باشه. یه دسته چرمی هم اینجا داره که خیلی مطمئن به نظر نمیرسه، یعنی وقتی میگیرید از این دسته خیلی ظاهر زیبایی داره. این رنگش هم قشنگ با این توسی فلزی که اینجا به کار رفته مچ شده، ولی یه ذره نامطمئن به نظر میرسه. آدم احساس میکنه که هر لحظه ممکنه پاور بانک از دستش بیفته و داغون بشه. ای کاش که متریال بهتری رو استفاده میکردم. یه حالت جالبی که برای این چراغش هم در نظر گرفتم ویژگی SOS که شما وقتی اون رو روشن میکنید با یه بار فشار دادن دکمه پاور تبدیل میشه به حالت SOS. میگم قشنگ اصلا ویژگی‌هایی توش قرار دادن که برای کمپینگ خیلی گزینه مناسبیه. از بابت اینکه ارزش خرید داره یا نه، به نظر من با توجه به قیمتش آره داره. یعنی قشنگ کیفیت ساختش همین که از جعبه در میارید این حس رو به شما میده که نه پولمو دور نریختم. خب یه طرف ماجرا و عملکردش هم واقعا عملکرد خوبی، حداقل اون قدری که من تست کردم باهاش راضی کننده است. میتونه یه دیوایسی باشه که بعضی جاها نجاتتون بده، جایی که دیگه لپتاپتون باتریش تموم شده دنبال یه جایی میگردید که بتونید رو شارژ بکنید یا دیوایساتون رو بتونید همزمان بهش متصل بکنید. اگر یه مقدار قیمتش پایین‌تر بود، مثلا دور و بر 3 الی 4 میلیون تومان، خب خیلی بهتر بود، ولی همچنان فکر میکنم که ارزش خرید بالایی رو داره. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. بهم بگید که نظر شما در مورد این پاور بانک ها چیه، در مورد این پاور استیشن هایی که ظرفیت خیلی بالایی دارن و اینکه اصلا شده که بهشون نیاز پیدا بکنید یا نه. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.